به نام خدا، با سلام و درود خدمت همه شما بینندگان و شنوندگان خوب شبکه جهانی کلمه. با برنامه ورزش در یک کلمه در خدمت شما بزرگواران هستیم. تقریبا 8 روز دیگه به آغاز مسابقات جام جهانی باقی مونده و هنوز که هنوزه تیم ملی ایران قرار هست یا نیست به این مسابقات بره معلوم نیست و این خودش جای سوالات زیادی رو در ذهنها متواتر میکنه که چگونه است که برای همه تیم ها تا این لحظه ویزا صادر شده، اما برای تیم ملی تا این لحظه که ما داریم این برنامه رو اجرا میکنیم این صدور ویزا توسط دولت ایالات متحده آمریکا انجام نگرفته و تیم ملی هم قرار هست حالا فکر میکنم امروز و فردا وارد مکزیک میشه و از اونجا منتظر میمونه که آیا بهش مجوز ورود به خاک ایالات متحده آمریکا رو خواهند داد یا نه. ولی به هر حال هر چه هست معلومه که نگاه ها و اون دیدگاه های سیاسی غالب شده بر مجموعه فوتبال و ترامپ داره بر اساس اعتقاد و سلیقه خودش هر طور که دلش میخواد عمل میکنه و خب من فکر میکنم که تا این لحظه سختی های زیادی از لحاظ فشار روحی و روانی که بر تیم ملی وارد میشه خیلی زیاد خواهد بود و چه بسا حالا بعدم برای برخی از بازیکنان هم ویزا صادر نشه. یعنی این موضوع هم دور از ذهن نیست که ممکنه برای برخی از بازیکنان تیم ملی، اونهایی که بخصوص در سپاه پاسداران خدمت کردن، با توجه به اینکه رویکرد ایالات متحده آمریکا اینه که سپاه پاسداران یک سازمان تروریستی است، ممکنه برای برخی از اعضا ویزا صادر نشه و این باز هم میتونه دردسرساز باشه. جدای از این موضوع دردسرهای تیم ملی کم نیست. خیلی از تیم‌ها با تیم ملی بازی‌هاشون رو به نوعی بازی‌های تدارکاتیشون رو بر اثر فشارهایی که به هر حال شما میدونید ما از هر لحاظی تحت تحریم هستیم، این هم روش و دیدم برمیگرده به رویکردهای کلی که در رژیم جمهوری اسلامی وجود داره و خب این ورزش و فوتبال رو هم به نوعی تحت تاثیر قرار داده و آخرین اخباری هم که داریم گویا اینا قراره در مکزیک با پورتوریکو بازی بکنن. اونم تیمیه که خیلی مطرح نیست، جز تیم‌های صدم به بالای رنکینگ فیفا قرار داره و به هر حال این هم یکی از اون موضوعات و دردسرهایی است که در تیم ملی است، جدای از اون تصفیه حساب‌هایی که در تیم ملی فوتبال وجود داشت و حذف برخی از بازیکنان سردار آزمون به دلیل عدم همراهی با حکومت. این خودش هم یک دردسرهای از لحاظ فنی برای تیم ملی قاعدتاً به وجود خواهد آورد، جدای از اون مسائل سنی که در تیم ملی هست که میانگین سن تیم ملی تقریباً بالاترین میانگین سنی ادوار مختلف جام جهانی رو به خودش گرفته. یه جورایی این فکر رو در ذهن به وجود میاره که تیم ملی این بار نه بر اساس معیارهای فنی بلکه بر اساس معیارهای حکومتی انتخاب شده و بیشتر بازیکنان میبایستی اون منویاتی که حکومت داره به اونها ابلاغ میکنه رو در میدان بازی و در هنگام بازی و در طول اقامت در آمریکا پیاده بکنن و بر اساس اون جلو برن. ما به حدود 2 هفته قبل یکی از بزرگترین و بهترین و یکی از پیشکسوتان عرصه فوتبال رو از دست دادیم، به نوعی که تمام رسانه‌های داخل و خارج از کشور به اون پرداختن، اما به هر حال هر کسی از دید خودش به این موضوع اشاره کرد. پرویز قلیچخانی یکی از فوتبالیست‌های با سابقه و خوب و خوشنام و خوش اخلاق تیم ملی اسبق فوتبال ایران دار فانی رو ودا گفت و به هر حال در سن فکر میکنم 81 سالگی ایشون، ما چند بارم اتفاقا خیلی دوست داشتیم توی برنامه ما باشه اما این توفیق حاصل نشد که با ایشون هم کلام بشیم، اونم به دلیل مسائل
جسمی که ایشون گرفتار بود و نمیتونست در برنامه حضور پیدا بکنه، اما به هر حال یاد ایشون رو گرامی می‌داریم و برای ایشون به هر حال علو درجات رو از خداوند خواهان هستیم. در ادامه برنامه خب ما سعی میکنیم ارتباط داشته باشیم با مبین کهرازه‌ای که قاعدتا شما بخصوص مردم سیستان و بلوچستان و تمام ایرانیان میشناسنش، قهرمان آسیا و کسی که چندین سال قهرمان تیم ملی بود. در سال 1000 فکر میکنم 400 همراه تیم ملی به اتریش اومد و دیگه برنگشت و در اتریش موند. الان هم در دنبال مسابقات حرفه‌ای خودش هست و روز جمعه هم قرار هست یکی از مهمترین مسابقات زندگی خودش رو در طول دوران ورزشی تجربه بکنه که میخوایم در این رابطه هم با ایشون صحبت بکنیم. اما به هر حال از هر چه بگذریم سخن دوست خوشتر است. با جناب آقای محمود ابراهیم زاده عزیز هستیم. با این توضیح که شما بینندگان عزیزم میتونید از طریق واتساپ با ما در ارتباط باشید و پیام‌های صوتی خود یا پیام‌های نوشتاری خودتون رو بویژه برای ما بفرستید. سوال دیدگاهی اگر هست اینجا مطرح بکنید، ما در خدمت شما بزرگواران خواهیم بود. محمود جان، محمود ابراهیم زاده عزیز، پیشکسوت اسبق و قهرمان اسبق تیم ملی فوتبال کشورمون که ما فی السابق در کنار ما هستند و ما از حضور ایشون فیض میبریم و به هر حال تحلیل های ایشون رو در مسائل مختلف چه مسائل سیاسی و ورزشی رو میشنویم و قاعدتا شما بینندگان عزیزم به خوبی از این تحلیل ها استفاده کردید. و همچنان در خدمت شما هستیم. با همین بحث پرویز قلیچخانی میخوایم آغاز بکنیم. اینکه شاید بسیاری از جوونا پرویز قلیچخانی رو نشناسن. پرویز قلیچخانی که بود، چرا به هر حال در دل میلیون ها ایرانی جای گرفت و به هر حال خاطراتی که با ایشون داشتید در طول دورانی که دوستی و مراودتی داشتید با ایشون رو از زبان شما میشنویم. درود به شما جناب سوری عزیز و بینندگان برنامه شبکه کلمه و درودی فراوان به روح روان پاک و شاد پرویزخان قلیچخانی، اسطوره بی‌بدیل فوتبال ایران، کسی که تا ابد نامش در فوتبال ایران جاودانه خواهد ماند و شاید کمتر شرایطی به وجود بیاد که به فوتبال ایران بتونه پرویز دیگری رو داشته باشه. حالا در رابطه با مسائل پرویز قلیچخانی یا کلا خصوصیات و فوتبال و عقاید و عملکردش و زندگی نامش، خب با چند دقیقه و چند جمله نمیشه تمام کرد و به این موضوع اکتفا کرد و شایسته و لازمه که ما یک برنامه ویژه داشته باشیم برای پرویز خان و بتونیم در موردش به خوبی صحبت بکنیم. ولی خب در حد فقط همین اشاره‌ای به موضوع، من باید تسلیت بگم از طرف خودم به تمام جامعه فرهنگی، ورزشی و سیاسی اجتماعی ایران به خاطر از دست دادن وجود پرویزخان عزیز قلیچخانی و این کم سرمایه‌ای نبود که ما از دست دادیم. ما که خب اعتقاد داریم دیگه مرگ هست و کسی نمیتونه از پیش پاش ورش داره، ولی از دست دادن چنین سرمایه‌ای این دردآور و زجرآوره که چرا پرویزخان. حالا آقای سوری شاید بهتر باشه. محمود جان بفرم. نه من فقط یه چند تا سوال دارم در رابطه با این. بفرمایید اگر مطلبی هست. نه من در خدمتم. نه من چند تا مورد هست در رابطه با زنده یاد قلیچخانی و اینه که در حال ایشون آخر عمرش رو در خارج از کشور بودن. از دوران غربتش و
چرا ایشون ترجیح دادن در خارج از کشور باشن؟ آیا ایشون اجازه ورود به داخل کشور نداشتن؟ مگه ما به هر حال در رسانه‌های داخل کشور هم مطالب زیادی رو دیدیم که منتشر شد برای زنده یاد پرویز قلیچخانی و به هر حال میخوایم از زبان شما بشنویم که آیا ایشون برای ورود به کشور مشکلی داشتن یا نه؟ بله، به هر حال ما ارتباطمون با آقای ابراهیم زاده یه لحظه قطع شد. خب به هر حال یکی از اسطوره‌هایی بود، همونطور که آقای ابراهیم زاده بهش اشاره کردن، که به هر حال شاید نسل جوان کمتر با این چهره شاخص ورزش کشور و بخصوص فوتبال ما آشنا هستن. چیزی که اون رو برجسته کرد اون ویژگی‌های اخلاقی و ویژگی‌های خاص و منحصر به فردی بود که ایشون داشتن و خب ما بارها کلیپ‌های ایشون رو دیدیم، مصاحبه‌هایی که در ادوار مختلف از ایشون شنیدیم نشون میداد که ایشون واقعا یک انسان وارسته و آزاده است که بسیار بسیار این مسائل رو با تمام وجود خودش حفظ کرده بود، بخصوص مسائل اخلاقی رو. مثل الان به هر حال شما میدونید که مادیات همه چیز رو گرفته و بخصوص در ورزش ما میبینیم که یه جورایی متاسفانه فوتبالیستای ما هم گرفتار اون شدن و مادیات رو بر همه چیز ترجیح میدن. اما اون چه که از برآیند صحبت‌های بسیاری از کارشناسان ما میتونیم استنباط بکنیم اینه که زنده یاد قلیچخانی هرگز اسیر مادیات نشد و همیشه برای مردم و برای اون نقشی که میتونه مثبت باشه در جامعه تلاش میکرد و همیشه مردم رو با نیکی یاد میکرد و خودش رو جزئی از مردم میدونست. خب تا آقای ابراهیم زاده مجددا به ما ملحق میشن، میخوایم در رابطه با تیم ملی فوتبال هم یکم بیشتر صحبت بکنیم. تیم ملی که یه جورایی به هر حال گرفتار موضوعات مختلفی شده. ما چهره تاج رو وقتی نگاه میکنیم نشون دهنده یعنی زبان بدنش، زبان چهرهش، همه چیزش مؤید این هست که دچار یک بحران بسیار بسیار شدیدی شدن. محمود جان، میخوایم در رابطه با رمز زنده بودن پرویز قلیچخانی و خصوصیات اخلاقیش و بخصوص این که این سوال رو مجددا تکرار میکنم، چرا پرویز قلیچخانی غربت رو برای خودش انتخاب کرد؟ آقای سوری، ببین برای پرویز خان چجوری باید شروع کنیم، هر جور که بخوایم بگیم در رابطه باش بخوایم شروع کنیم صحبت کردن خیلی سخته و این شخصیت خیلی بزرگ، خیلی فوق العاده سنگینی بود چه به لحاظ سیاسی، ورزشی، اجتماعی و کلا به عنوان یک فوتبالیست پرویز قلیچخانی ماورای شخصیت یک فوتبالیست رو همیشه با خودش حمل میکرد و سایه سنگین پرویز قلیچخانی بر فوتبال طوری بود که حتی نه فقط ما بازیکن‌ها بلکه مربیان و سرپرستان و مدیران باشگاه هم روش حساب می‌بردن و ازش حساب می‌بردن و همیشه سعی می‌کردن که در جوار پرویز قلیچخانی که باشن باید مواظب باشن اشتباه نکنن، چه به لحاظ گفتاری چه به لحاظ کرداری. چرا؟ چون پرویز خان یک شخص بزرگ منشی بود و شخصی بود که اطلاعات کافی در تمام امور اجتماعی، سیاسی، ورزشی داشت و خیلی سخت بود که بشه باهاش در مواردی بحث کنیم. حالا مگر مثلا مسائل ورزشی رو که بخوایم بگیم، خب مربیان مربی باشگاه بودن، مربیان تیم ملی بودن، ولی وقتی که پرویز خان در اردو بود یا در باشگاه بازی میکرد همگی تحت تاثیر گفته های پرویز خان قرار می گرفتن. چرا؟ چون نوع از دانش بالایی که داشت و تخصص بالایی که داشت پرویز خان تاثیرگذار بود بر کل جامعه فوتبال، چه در سطح ملی چه در سطح باشگاهی.
و خاطرات که خیلی زیاد هست و اینجا الان جای گفتنش نیست و اگر اجازه بدین بذاریم که این خاطرات رو برای برنامه ویژه و در موردش صحبت کنیم. خب محمود جان، اگر شما موافقید، ما به اتفاق شما و چند تا از دوستان دیگری اگر باشن، یکی دو نفر دیگه که با زنده یاد قلیچخانی به هر حال هم بازی بودن، یه برنامه ویژه اگر شد هفته آینده، اگر عمری بود، یا یه روزی که با هم دیگه یه جنبندی بکنیم و به یک به قول معروف اتفاقی رسیدیم، بیایم یه برنامه ویژه در رابطه با ایشون داشته باشیم. اگر این رو موافقید که ما برای هفته آینده این کار رو بکنیم، چون واقعا بایستی حق مطلب رو در رابطه با ایشون ایفا کرد و چیزی کم نذاشت. حداقل وظیفه ایست که ما در رابطه با این پیشکسوت بزرگ تیم ملی داریم. حالا از این موضوع میخوایم بگذاریم. محمود جان، ما میخوایم به یه جوونی رو، یه عزیزی رو به شما معرفی بکنیم. شما هم به هر حال در برنامه‌های مختلف ما بودید و میدونید که من رشته تخصصی خودم بوکس هست و به بوکس یک علاقه ویژه‌ای داشتم و دارم و همین الانم یه فعالیت‌هایی در بوکس انجام میدم، اما فعالیت‌های شاید حرفه‌ای‌ترم رو در زمینه داوری و مربیگری تا یکی دو ماه دیگه آغاز بکنم، چون به هر حال یه مشکلی که من اینجا داشتم که خوشبختانه این مشکل رفع شده، مشکل زبان بود که تا حدود خیلی زیادی حل شده و میتونیم این ارتباط و کانکت رو برقرار بکنیم. یه خاطره کوتاهی من قبل از اینکه مهمان بعدیمون رو بشنویم و ببینیم، خاطره کوتاهی رو من خدمتتون بگم. دو تا برادر در زاهدان بسیار بسیار پر انرژی، سرشار از شجاعت و سرشار از حتی یه جورایی باید بگم اینقدر اینا پر انرژی بودن که این پر انرژی بودن اینا نگران کننده بود برای ما، که مبادا خدای نکرده این انرژی و این بیش‌فعالی اینها باعث نشه که یه جوری کار دست خودشون بدن و به هر حال این انرژی اینا اومد تو یک مسیر درستی قرار گرفت خوشبختانه و هر دو برادر اومدن وارد ورزش بوکس شدن از سنین خیلی پایین، یعنی فکر میکنم از سن 14-15 سالگی توی بوکس اومدن دو تا داداش‌ها. و این رو هم بگم که خوشبختانه هر دوتاشون بوکس رو با من شروع کردن، یعنی من به عنوان مربی اینها شروع کردم تمرین دادن و خیلی زود رشد کردن و هر دو تبدیل شدن به دو تا قهرمان ملی. یعنی برادران کهرازه یه جوری توی ایران معروف شدن. همین الان اگر شما سرچ کنید گوگل رو، برادران کهرازه، مبین و معین کهرازه، یه جوری همه میشناسن تو ایران اینها رو، به نام بوکس میشناسن و به نام قهرمانیایی که داشتن. هر کدوم 2-3 دوره قهرمان کشور بود. مبین که خب به هر حال قهرمان آسیا شد و در یک مسابقاتی که قرار بود در مجارستان برگزار بشه حدود 5 سال قبل، مبین وارد اتریش میشه و از اونجا دیگه بر نمیگرده و الان هم دیگه فعالیت خودش رو در بوکس حرفه‌ای داره ادامه میده. به هر حال درست حد زدید، در خدمت مبین کهرازه یا گهرازه هستیم. البته کهرازهش درستره، قهرمان اسبق تیم ملی بوکس ایران و قهرمان اروپا و اتریش و حالا یه مسابقه خیلی مهمی هم داره روز جمعه که میخوایم مبین خودش از زبان خودش صحبت بکنه، ضمن اینکه طرفدارانی داره، دوستانی داره، اقوامی داره، یه چاق سلامتی هم با دوستان و اقوامش داشته باشه و از خودش و مسابقاتش بگه. مبین در خدمت شما. سلام عرض ادب آقای سوری عزیز و دوست بندمون که اینجا هستن، خیلی مخلصم. بنده مبینم و روز جمعه سر مسابقات قهرمان جهانی WBF بازی میکنم، سر کمربند قهرمان جهانی WBF و در خدمت شما هستم. بله خب مبین درسته، هم قدیم هم کم حرف میزدی ولی زیاد مشت میزدی، حالا این بار کم مشت بزن زیاد حرف بزن و این به هر حال یکی از اون ویژگی‌هایی بود که
مبین داشت و معمولا ما موقعی که محمود جان بفرمایید، محمود اگه صحبت داری بفرمایید. آقای سوری، حالا ایشون خود شکست نفسی کرده، کم صحبت میکنه، ولی شما دارید تشویق میکنی که بوکس مشت بزنه. خب ما اینجا یه فوتبالیست دو تا بوکسر گیر کردیم، توی گوشه رینگ هم افتادیم. خب یه آپارکات اون بزنه، یه هوک چپ یا راست هم شما بزنه که دیگه ما بعد جمع کنیم بریم دیگه. بذار نه آقا ما سالم از این در بیاییم. شما عزیزی استاد، به هر حال مبین از اون بچهای با اخلاق بسیار بسیار دوست داشتنی و خب به هر حال من فکر میکنم یه سرنوشت متفاوتی رو برای خودش انتخاب کرد. من بارها شاید به مبین فکر میکردم که شاید اون در اون وهله‌ای که شنیدم که مبین دیگه بر نمیگرده، من خودم جز کسانی بودم که خیلی ناراحت شدم که نباید این کار رو میکرد. به هر حال با تیم ملی رفته، نباید میرفت و نباید اینجوری میشد. ولی الان با گذر زمان دارم به این نتیجه میرسم که رسیدم مبین اونجا میمون چی کار میکرد، یعنی واقعا بایستی چی کار میکرد. مبینی که تمام زندگی شده بود بوکس، از 14-15 سالگی اومده بود تو بوکس، رسیده بود به سن 20 سالگی، یعنی تمام زندگیش بوکس بود و جز اون حالا کار دیگه ای رو هم انجام نمیداد. میبایستی الان چه کار میکرد؟ یا سوختبر میشد یا هزار مصیبت و گرفتاری دیگه براش پیش اومد، همونطور که برخی از همسنفان مبین در بوکس سیستان بلوچستان دارن این کار رو میکنن و ما داریم میبینیم که وضعیتشون چه وضعیت بدی است و از اشتغال و کار و کاسبی و آینده و همه چیز. مبین به هر حال خیلی از دوستان میخوام ببینن، میخوام صحبت بکنی بیشتر این مسابقات در چه رده‌ای هست، کجا برگزار میشه، به هر حال از جوایزش بگو، جوایزش خیلی خوبه نیست، بیشتر صحبت کن برای ما. خب جناب آقای سوری، مسابقات من روز جمعه برگزار میشه سر کمربند قهرمان جام BBF. حریف من مال کشور روسیه است، اونم مثل من پناهنده بوده، اینجا پناهنده شده، حدوداً 15 سال اینجاست، در وضع منه و قراره که ما با هم دیگه، این بازی قرار بود یه سال پیش برگزار بشه و حریف من مصدوم شد و بازی نکرد. ما با هم دیگه با منیجر اونا صحبت کردیم که بازی رو توی این ماه یونی برگزار کنیم که بازی برگزار فیل شد و ما قرارداد بستیم و الان خیلی استرس و بس کم کنم و جوایزش هم حریفم به جوایزش که اینجوری بالاتر، چون ما حریفمون گفتیم تو باید با من بازی کنیم، من بهش گفتم بیا با من مسابقه بده، چون که قبل مسابقات ایشون با من یه شوخی کرد، آمد کلاه منو برداشت تو مسابقات که گفت که من بهتر از تو هستم دیگه، کورکوری خوندو که من خیلی قوی ترم، من مال کشور روسیه ام، مال چچنم و کسی نمیتونه من شکست بده. گفتم ماش مشکل نیست، من باید بازی میکنم، بحثی نیست که تو بهتر هستی من هستم. تو هم میگفتی منم یه بلوچ ایرانی هم دیگه، اصلا خودتو با بلوچ ایرانی نگی، چون که حدود 10 سال کسی با این مسابقه نه در کشور اتریش هم میترسیدن. یکی اومد، منم تازه 5 سال اتریش هستم، اومد گفت آقا من باید بازی میکنم، بعد تو گفت باشه بیا با منیجر صحبت کنم، با هم قرارداد بستیم و بازی الان روز جمعه برگزار میشه. من امروزم چه ساعتیه مبین بازیت؟ بازی به وقت اینجا ساعت 10 شب، به وقت ایران فکر کنم ساعت 12 شب برگزار بشه. بله. خب حالا طرفدارانت، دوستانت، اقوامت، خویشانت این بازی رو میخوام ببینن، چی میخوای ازشون؟ به هر حال یه جوری بهت انرژی بدن، دعا بکنن در حقت که به هر حال بتونی با موفقیت این حریف تو شکست بدی. و خودت چطور تصور میکنی؟ از سوابق حریفت بگو، به هر حال چند تا بازی کرده، چجوری هست به نظرت؟ آیا کار سختی داری یا نه؟ حریفم 20 بازی بوکس حرفی انجام داده، از 20 تا 19 تا رو برده و یکیشو باخته. بوکسور قوی، خیلی قدرتی، بدن قویه و مشتشو خیلی قوی میزنه، ولی خوب اینه که فکر نمیکنه.
بوکسر باهوشی نیست، بوکسری که میخواد بزنه ناکوت کنه و یهو بیاد پایین و خوشو خسته میکنه، راندای 5 6 خوشو خسته میکنه. خوبی من اینه که من با پام بیشتر کار میکنم و با فکر بازی میکنم. ایشون نه اینجوری نیستن، کلا میخواد ناکوت کنن و ببرن. حریفای خوبی هم نبرده تو بازیاش. الان من خودت چند تا بازی کردی تا حالا؟ من 15 تا بازی حرفه‌ای کردم، خدا رو شکر هر 15 تا بردم. بله بسیار عالی. حالا مبین فکر میکنی با این روندی که پیش گرفتی، حالا از تمریناتت بگو چند ساعت در روز تمرین میکنی و چه کار میکنی با این حریفت؟ من حقیقتش بازیاشو نگاه میکنم، آنالیزش میکنم قشنگ. من حدودا الان تمرینام روزی بعد است، چون که من حدودا 4 ماه واسه مسابقات تمرین کرده بودم، روز دو بعد تمرین میکردم. خدا شکر تغذیه‌ام خوب بوده. من 4 تا مربی دارم، یه مربی بدنسازی دارم، یه مربی ماساژ دارم، یه مربی بوکس دارم، یه مربی رو تکنیک دارم. کلا 4 تا مربی خودش رو دارم. روی مسابقات من خیلی تمرکزم گذاشتم، چون که من حدودا 18 سال دارم بوکس میکنم که یه روزی قهرمان جهان بشم، که خداوند بزرگ من اینجا رسوند که اومدم در کشور اتریش و بازم تلاش کردم، عقب نکشیدم. با این زبان آلمانی و با کار اتریش و با مشکلات تو ایران بازم کم نبردم، تلاش کردم. الان پشت اینجا بگم که واسه هموطنان و دوستان که تو ایران هستن، برای مردم بلوچستان یا ایران، برام دعا کنن. من واسه این هدف اومدم اینجا که قهرمان جهان بشم. خیلی تو ایران هستن ورزشکار مثل من که متاسفانه نمیتونن به جای برسن. مشکلی تو ایران هست، کارهایی که نمیتونن انجام بدن نمیتونن انجام بدن. امیدوارم که اونام زندگیشون خوب بشه، بتونن قهرمان جهان بشه و بتونن تو مسابقات بزرگ بازی کنن. بله. حالا ما میدونی که آقای محمود ابراهیم زاده یکی از پیشکسوتان و بزرگان فوتبال کشور و بازیکن اسبق تیم ملی فوتبال هست و به نوعی خیلی زمانی که شما حتی متولد نشدید محمود در زمینهای فوتبال به هر حال یه جوری نقش آفرینی میکرد و مردم رو خیره هنرنمایی‌های خودش میکرد. محمود جان، شما از مبین به هر حال به عنوان یک ورزشکاری که شاید یکی از سرنوشت سازترین بازی‌های خودش رو در طول دوران مسابقات بوکسش پیش رو داره، چه چیزی رو میخوای بپرسی، چه به قول من دیدگاهی داری و به هر حال شما مبین رو میخوایم به جون هم بندازیم، یه جوری با هم دیگه یک کانکتی بکنید، صحبتی داشته باشید. اتفاقا حالا درسته من فوتبالیست بودم و از بچگی هم دنبال فوتبال بودم، ولی یه زمانی بود که ما بچه بودیم دبیرستان اینا میرفتیم، 2 تا مسابقه بوکس خیلی بزرگ و ما از تلویزیون‌های عربی میدیدیم، چون اون زمان توی ما تلویزیون چیزی نداشتیم که بتونیم از آنتنای ایران بگیریم، مجبور شدیم از کویت و بحرین و نمیدونم اونجاها قطر و اینا بازی‌های بوکس جهانی رو نگاه بکنیم که اونم میشد ساعت 3 یا 4 صبح میشد. ما میرفتیم می‌نشستیم نگاه میکردیم. 2 تا از بازی‌ها، یکی محمد علی کلی بازی داشت با جو فریزر. خب جو فریزر دقیقاً الان این چیزی که مبین داشت میگفت در رابطه با حریفش، جو فریزر خب یک بازیکن گرم کلفت خیلی هم زوردار و قوی و فوق‌العاده پرقدرت و پر جنب جوش بود، یعنی 4 برابر محمد علی کلی توی زمین حرکت میکرد، میدوید، میومد، همینجور مشت میزد، پرتاب میکرد. ولی خب این مثلا یه تشابهی داشت با همین حریف مبین که الان میگه روسیه خیلی قدرت داره و خیلی حرکت میکنه اینا، ولی خب در عوضش محمد علی کلی خیلی محتاط کار میکرد، یعنی خیلی با فکر کار میکرد، مثل خود مبین که الان عنوان میکنه، و بیشتر از رقص پاهاش استفاده میکرد. اینقدر این برای اونور میرفت و جا خالی میداد، اون هوک میزد، نمیدونم آپارکات میخواست بزنه، ولی خب کلی هر از گاهی تک تک میزد، ضربه ها رو میزد ولی خوب میزد و طوری میشد که هم اونو برد، هم یه همچین بازی دیگه هم با جورج فورمن بازی کرد بعد از اینکه از زندان ها از این چیزش در اومد، از محرومیت و
از طرف فدراسیون، از طرف دولت آمریکا که محرومش کرده بودن، موقعی که آزاد شد بعد برای اولین بار اومد با جورج فورمن بازی کرد. جورج فورمن هم خودش یه قدری بوده، قهرمان جهان شده بود در قیام کله. با اونم همین کار کرد. هر کس فکر میکرد که اون میبره، ولی با همون رقص پا اینو خسته کرد، با همون تک ضربه ها و اون هوکا و آپارکات های تکی این ور اونور اینقدر به این هی نیش زد اونو. و من امیدوارم که این خصوصیات، با این خصوصیاتی که الان مبین عنوان کردن، در رابطه با خودش خوش فکر بودن، در رابطه با بازی با فکر میخواد کار بکنه و با رقص پا حرکت میکنه، بتونه این حرکتشو خسته و درمانده بکنه و به قولن ضربات نهایی رو بزنه. ما هم خوشحال بشیم و امیدوارم که 100% مبین جان قهرمان بشه و به اون اولین آرزوهای یک ورزشکاری که مثل خود ماها با فقر و از فقر در سرزمین ثروتمندی ما با اون شرایط سخت بزرگ شدیم و همینجور شما امروز که در آلمان هستی یا در سوئد یا در هر جا که هستی، ما هم همین راه رو رفتیم و شما امیدوارم که پیروز باشی. هم پیروزی برای خودت، افتخارش برای شماست، و هم افتخارش برای مردم ایران. یکی مثل من که اینجا نشسته داره شما رو نگاه میکنه انشالله در بازی. حالا باز من در رابطه با این مبین و بوین خیلی خاطره دارم. خب اینا وقتی با هم دیگه بوکس میکردن خیلی وحشتناک میشدن، به گونه ای بود که باور کن وقتی من استام میدادن اینا دیگه ول نمیکردن هم دیگه رو. یعنی دو تا برادر چنان به هر حال موقع تمرین و بوکس کردن با جدیت با هم بوکس میکردن که میگفتم بابا بس کنید، تو رو خدا این دوتا رو من کنار هم دیگه نمیذاشتم. یعنی باور کنید این دوتا رو کنار هم نمیذاشتم چون خیلی دیگه جدی میشدن، خیلی جدی میشدن. یعنی حتی مسائل بوکسشون میرفت خارج از رینگ هم ادامه پیدا میکرد که من بیشتر زدم، من بهتر از بودم. یعنی دائما این کورکوریا بین دوتا داداش بودن، گرچه اختلاف سنیشون 1 سال بود ولی هر دوتا ماشاءالله همچین ورزیده و تقریبا هموزن بودن. یه جورایی تیپ بدنیشون رو از لحاظ به قول معروف اون فیزیولوژیشون کاملا شبیه هم بود و یه جورایی واقعا دوتا برادر، دوتا عجوبه بودن توی بوکس. حالا به هر حال این موضوع خیلی نکاتی بود که تو اون دوران ما با مبین و موین چالش داشتیم در این مورد. مبین خودت یه خاطره چیزی از اون موقع بگو برامون تا من یه موضوع دیگر هم در رابطه با شما بگم. حقیقتش جناب آقای موین ازم بزرگترم از من، جوری 2 سال ازم بزرگتره. ما با هم دیگه وقتش باریم میکردیم من بهش یه مشت میزدم اینشون عصبی میشد، چرا میزنی؟ بزن میشد دیگه. بعد جناب مربی آقای سوری اومد گفت آروم باشید بابا شما برادرید هم دیگه. گفت نه ایشون من از این کارو کرده، ایشون این مشت داده. گفت نه ما اومدیم یاد بگیریم. آقای سوری خدا رو شکر اونجا بود و با هم دیگه به ما میگفت ما هر دومان که باریم میشد با هم دیگه درگیر میشدیم دیگه. داش بزرگتر بود دیگه، ما هم احترامشو داشتیم ولی تو رینگ دیگه احترام نبود. یه بوکسور سنگین وزن خیلی خوبم داشتیم آقای علی اکبر ریگی، اونم یه جوری با شما این مشکلات رو داشت اگر یادتون باشه. بله علی اکبر هم بود، اونم بوکسور خوب بود. قشنگ تو زمان جوانان با هم دیگه بودیم، هر هفته با هم اشپاری میکردیم، بحث میکردیم، هر کی بیشتر میزد درگیر میشد دیگه. دوران بچگی نوجوانی بود دقیقاً. برحال اون تفکر دیگه الان میدونید که دیگه جامم بفرم. اتفاقا من هرچی در بوکسورا دیدم، حالا چه اونی که مثلا فرض کن فکر نمی کرد یا ما فکر نمی کردیم برنده بشه، فکر می کردیم مثلا کلی اونو میبره یا اینا، ولی من چیزی که در همه این بوکسورا دیدم همیشه از یک انرژی مثبت حرف میزدن و یک روحیه مثبت و با یک پیروزی ذهنی. ببین پیروزی ذهنی یعنی از قبل پیروز شده، از قبل میرفتن برای پیروزی. چون وقت حساب میکردن میگفتن که اگر ما با اون روحیه برد و پیروزی بریم
میتونیم طرف رو عقب بشونیم و بزنیم و بخوابونیمش، وگرنه اگر بخوایم با یک رویه بازنده بخوایم وارد بشیم از قبل باخته شدیم. به همین دلیل من دارم میبینم که ماشاءالله این مبین جان با همون رویه مثبت و پیروزی میره و انشالله میبره. وقتی رو میگم اون زمان که گفتی که جو فریزر با محمد علی مسابقه داشتن، جو فریزر خیلی دستش قوی بود و محمد علی با پاهاش حرکت میکرد و با فکر بازی میکرد. دقیقاً این حریف من دقیقاً مثل جو فریزر قشنگ، مشت سنگین و قدرتی. یا شما یه رو گفتی نه محمد علی با پاهاش کار میکرد، من باید دقیقاً همین کار کنم. بوکس کلاً یه ورزش بازیه، وحشی نیست، ورزشی که با قدرت و بیای وحشیانه بازی کنی. بوکس بازی فکریه، باید باش بازی کنیم، با بوکس باید بازی کنیم، باید برقصی تو رینگ، نمایش انجام بدی. ولی مثلا حریف من اینجوری نیست، میاد قدرتی که ناکوت کنه. این برای من خوبه. واقعا من که من چیزی اطلاعات آگاهی ندارم از بوکس و این چیزا، فقط نظاره‌گر خوبی هستم، تماشاچی خوبی بودم برای بوکس. من اینو فقط از زبان خود کلی که صحبت میکرد میشنفتم، میگفت که اینجا. از این رو من دارم الان اینو عنوان میکنم به خاطر که ما تو فوتبال هم یه همچی فلسفه ای داریم. ما میگیم همیشه تیمی پیروز است که با رویه پیروزی وارد نه این که بخواد مثلا به عنوان یه بازنده بشه. اگر شما خودتون همه استاد هستین، هم استاد مربیتون بغل دستتون نشسته، هم خودتون قهرمانی. و من اگر دست از پا خطا کنم الان گفتم با یه اوک چپ و یا یه حالا من یه خاطره مبین فکر میکنم در جریان، نمیدونم حالا یادش هست یا نیست، ما یه دوره‌ای تو همون باشگاه 17 شهریور بود که ما تمرین میدادیم بچه‌ها رو. خب باور کنید محمود، یعنی این رو من صمیمانه دارم میگم، هم خدمت بینندگان، شاید در ذهن بعضیا اون موقع خیلی این پیش میومد که چرا قهرمانان بوکس سیستان بلوچستان همشون بلوچن. یعنی دائما این سوال مطرح میشد که آقا مثلا این رو به من ربطش میدادن که من دارم یه جورایی اینگونه هدایت میکنم، در صورتی که واقعیت امر اینگونه نبودم. اون موقع هم ما مثلا حسین بختیاری و عرضم به خدمت شما علی بختیاری رو داشتیم، خیلی های دیگه هم بودن که قهرمان شده بودن، بچه های خیلی خوبی بودن. یا برحال حالا حضور ذهن ندارم که در همون دوره من خودم باشون تمرینشون میدادم، قهرمان کشور شدن. منتها این رو من خدمتتون عرض میکنم، یه روزی این موضوع خیلی دیگه پیچیده بود توی دستگاه تربیت بدنی و دستگاه دیگر و حتی به استانداری اونا هم رسیده بود که آقا قهرمانای بوکس سیستان بلوچستان همشون بلوچن و همه یه تیم ملی که از اینجا میره تیم ملی. ما یه جوری منبع تأمین و تغذیه تیم‌های ملی شده بودیم در رده‌های مختلف، نوجوانان، نونهالان، بزرگسالان، یعنی تو همه رده‌ها 2 تا 3 تا ما تیم ملی داشتیم. به عنوان مثال مبین شاید یادت هست سال 86 تیم ملی بوکس ایران محمود قهرمان 3 آسیا شد با 20 امتیاز 3 شد تیم ملی ایران. 11 امتیازشو مسعود ریگی، جواد ذوالفقاری و علی بختیاری گرفتن. 11 امتیاز تیم ملی بوکس رو بچهای سیستان بلوچستان گرفتن، 10 امتیاز دیگر رو 29 استان دیگه. یعنی اینگونه ما تاثیرگذار بودیم توی بوکس کشور. حالا بماندیم یه روزی من داشتم در اینی که تمرین میدادم دیدم آقا یه نفری اومد اونجا و گفت فلانی شما؟ بله من در خدمت شما. فردا آقا این ساعت بیا اداره اطلاعات. گفتم آقا در خدمت شما. روز بعدش آقا ما رفتیم اونجا و این شروع کرد همین بازجویی ها. از من پرسید که آقا دلیل این که همه قهرمانان شما بلوچن چیه؟ من بهش گفتم بنده خدا آیا تو دوست داری اینها قهرمان میشن؟ خیلی خوبه دیگه، پرچم کشور میبرن بالا، قهرمان میشن، نام استان خوشنام میشه، خیلی خوبه. آیا اینا قاتل بشن یا مثلا قاچاقچی بشن به نظر تو بهتره؟ کدوم شما انتخاب میکنید؟ شما باید به جایی که به من بیاد جایزه بدید الان دارید منو بازجویی میکنید که چرا قهرمان ها همه از یک مثلا به قول معروف قوم و قبیله. خب این اصلا نادرسته. مبین
شاید الان برنامه شما رو مادر بزرگت ببینه. مادر بزرگت تو رو خیلی دوست داره. من فکر میکنم یادم هست همیشه مادر بزرگت کسی بود که شاید اون موقعی که تو تمرین میکردی هفته 2 بار به من زنگ میزد، از تو میپرسید، برای تو دعا میکرد و خیلی به مادر بزرگت، پدرت، مادرت، برادرات، هر چی میخوای اینجا دوست دل تنگت میاد بگو. خب من به زمان اگه مشکلی من به زمان رفتیم بلوچی صحبت کن. بلوچی ابرد. خب حسین جان تو زنه که من تی بلوک با دوست دارم، بلوک و تی ماسا و تی پسان تی پراسان پاکنم شمیهان و شمی تلفون از هتشم بلدوک جان از سورتی جان نی بزرگترین کس که دنیایت من تر با دوست دارم خدا تر با من تر ریدونم پرت باز تنگ بوده نی ماس دونم بشما پاک تنگ بوده تو مراقب باز با مدانه که واز بوده باز ایران خرابه شما را با الله سپارتنو هم براسان هم نی پیسا هم نی ماسا هم نی بلوکا شما با الله سپارتنو دونم بشما باز بسیار بسیار عالی. محمود جان به هر حال من بگم برای بینندگان عزیز دلتنگ مادر بزرگ خودش هست. پدر بزرگ ایشون هم به هر حال یکی از نیکان و بزرگان بلوچ بودن که خب به هر حال در یک حادثه جونش رو از دست داده و پدر ایشون، برادرای ایشون خب یه خانواده خیلی بزرگی دارن اینا، یعنی تعدادشون ماشاءالله زیاده و فکر میکنم مبین یکی از چهره‌های دوست داشتنی ورزش کشور و بوکس کشور هست. من دوستان نمیدونم واتساپ رو چرا باز نمی کنید من ببینم پیامی های اومده برای مبین، برای محمود عزیز. من اینا رو پیام ها رو بخونم. جانم بفرم. الان که مبین اینجا هست من زیاد نگران پیام نیستم، بذارید بیام. اتفاقا نه شاید بعضی وقتا دوستان مبین سوال میکنن از مبین، یعنی من فکر میکنم توی برنامه بعضی از اقوام مبین پیام بدن، دوستانش پیام بدن. من فکر میکنم بد نیست که داشته باشیم. خب محمود شما حالا به حال فکر میکنی مبین توی بلوچستان میموند با اون شرایطی که الان وجود داره؟ ما مثلا قهرمانان زیادی اونجا داشتیم محمود، باور کنید نه یکی نه دوتا نه 10 تا، نزدیک به 50-60 قهرمان ملی ما اونجا پرورش دادیم. الان ازشون چه خبری ما داریم؟ یکی از اون گل سرسبدشون مثلا دانیال شعبخشی که هر روز تفلک مینه برادر خودم از وضعیتش، از موین چی کار میکنه الان؟ تو بگو موبین. حقیقتش بعد من چند وقت ازش خبر نداشتم. دیگه کار دیگه داره؟ بغیر کار گازر کشی و یا کرای کشی دیگه کاری نیست. بله بردش و این رو هم بگم موین حالا اینجا دعوا نکنید ها، موین یه جورایی حتی بهتر از موبینم بود توی بوکس. درست. ولی موبین رشد کرد، بزرگ شد، ولی اون موین هم اونجا بود و به هر حال ببین چه شرایطی براش پیش اومده. محمود شما چی فکر میکنید؟ من آیه سوری خب ببین یک مسئله قهرمانی یا پهلوان شدن یا قهرمان شدن یا بزرگ شدن در یک رشته خب طبیعتاً به 2 مقوله است. یک مقوله استعداد ذاتی، استعداد یک فرد که درش چه استعدادی وجود داره، چقدر استعداد داره، و یکی پرورش اون استعداده. خب خوشبختانه حالا ایشون هم خودش استعداد داشته، هم به دست شما که خود شما هم بوکسور بودین و بالاخره دانش مربیگری داشتین، توانستین هر دو با هم ادغام شده و یک همچین مبینی ساخته شده که امروز بتونه مثلا در اروپا در واقع داره در یه سطح اروپا داره مبارزه ورزشی میکنه.
ولی من میخواستم حالا هرچند که قرار نبود من در رابطه با خاطرات با آقای پرویزخان قلیچخانی صحبت کنم، ولی این گفتار مبین و شرایط مبین باعث شد که من فقط یک چیزی که پرویزخان به من گفت من اونو الان قولاً به شما منتقل کنم. مبین جان، من مثل شما که از زاهدان و بلوچستان الان داری اینجا شرکت میکنی، بخوای بری مجارستان با در چیز جهانی بین المللی بازی بکنی، شرایط منم از بوشهر بود، همون فقر و مشکلات و امکاناتی که زاهدان زمان قدیم بلوچستان داشت، ما هم تو بوشهر با همون شرایط زندگی میکردیم و همون جوری مثل شما منم راه افتادم رفتم تهران که برام فوتبال بازی کنم، بیام بشم یه فوتبالیست تیم ملی مثل شما که قهرمان ملی هستی. در یکی از برخوردان با پرویزخان قلیچخانی، فوتبالیست بودیم دیگه، برخورد کردم و اینا، برگشت به من گفتش که خیلی مهمه که تو بتونی از شهر بیای اینجا و بیای قهرمان بشی، فوتبالیست خوبی بشی، ولی مهمتر از اون اینه که چه تأثیر مثبتی در کنار این قهرمان شدنت میتونی در جامعه خودت داشته باشی. یعنی زمانی من میتونم یک قهرمان باشم، من نوعی یا مبین که الان اینجا نشسته، که نه فقط به لحاظ تکنیک کاریش، تکنیک ورزشیش و قدرت فیزیکیش قهرمان باشه، بلکه در خدمتگزاری به مردمش و در جامعه و تأثیر مثبتش در جامعه میتونه قهرمان باشه، مثل رسول خادم الان که شما خوب میشناسینش. من فقط خواستم یادآوری کنم که این خاطره داشتم از پرویزخان و این باعث شد که من در یک راه راست ورزشی، اخلاقی و تعهد اجتماعی، مسئولیت وجدان در رابطه با مسائل و امکانات و تمام فقر و مشکلات زندگی مردمم قرار بگیرم و امیدوارم مبین جانم همین میگن این تجربه ما رو بپذیره از طرف من فقط وظیفه داشتم به عنوان ورزشکار بگم من چه تجربه از پرویزخان قلیچخانی و چه تأثیر مثبتی از پرویز گرفتم و بتونم همین فلسفه رو و همین گفتار رو به شما منتقل کرده باشم. تشکر استاد. من تجربه رو حرف شما کلا تعیین می‌کنم و حرفتون خیلی خیلی زیبا بود و من گوش می‌کشم تجربه شما کلا. من کلا کسی که از ورزش چیزی میدونه مثل شما قشنگ میفهمم چی منظورت کلا چیه در مورد تجربه که داشتید. امیدوارم قهرمان بشید. مبین یه چیز دیگه بفرمایید. مبین یه سوال دیگه، بعد از مسابقات روز جمعه حالا امیدوارم نتیجه حاصل بشه که دست تو به عنوان پیروز بره بالا، ما هم اینجا کلاه از سر برداریم و به افتخار دست بزنیم و اخبارشو در همین شبکه کلمه اعلام بکنیم. امیدوارم. بعد از اون برنامه چیه؟ خب کم داره تمرین رو شروع میکنم و سعی میکنم اول سلامت باشم و اول سری کلمن دیگه میخوام بازی کنم اگه خدا اگه این بازی ببرم، بعد سر کلمن WBF و WBC بازی میکنم اگه خدا بخواد. نمیکشم عقب، بازم تمرین میکنم. امیدوارم بتونم این بازی رو ببرم. آیا مبین فکر اینم کرده که باید اجازه آقای سوری اجازه بفرمایید جان. ببین خب خیلی خوبه، خیلی افتخاری که آدم مثلا بیاد پیروز بشه، قهرمان بشه. بله. ولی مهمتر اینه که شما ببین از کجا اومدی، الان کجا قرار گرفتی. شما الان بودنت در اینجا خودش یه افتخاره. درسته. یعنی بله. شما من با واژه پیروزمندانه برای شما آرزو میکنم. ولی مهم نیست برنده باشی یا بازنده باشی یا به بازی رو مثلا واگذار کنی. در هر صورت شما برنده این جریان هستی، همینقدر که هستی، همینقدر که خودتو به اینجا رساندی، همینقدر که الان داری
در سطح فوق العاده بالاتر از بقیه بوکسورایی که در ایران هستن داری خودتو آزمایش میکنی، داری شرکت میکنی، این خودش یه برگ برنده است، این خودش یک پیروزیه، این خودش یک افتخاره. من اینا رو تعارف نمی کنم، من اینا رو واقعیت و این چیزی که دارم میگم. نمیخوام فقط برای شما تمجید و ستایش کرده باشم، ولی واقعا شما کار بزرگی کردین و مطمئنا در این رده که داری کار میکنی همه. محمد علی کلی هم یه روز بازی رو باخت به همین جفت. بله. جورج فورمن هم به یکی دیگه شون باخت، ولی برگشت اومد اونا رو برد باز. پس ببین مهم نیست که پیروز بشه آدم یا نشه، گفتم خوش زیباست و افتخارآمیز همیشه پیروزی، ولی بودن شما در این درجه، در این حد، در این جایگاه خودش افتخاره. تشکر. مرسی. مبین یک نفر پیام داده، من برادر تو هم به همراه حاج مراد پدرت دارم برنامه رو میبینم. ماشاءالله برادر، دوباره هم گفته ماشاءالله. حالا به حاج مراد یه پیامی بده. مبین پدر من مثلا من نور چشم منه. من چند وقت اینترنت ایران خوب نبوده، چند وقت با هم در تماس نبودیم. هر جهت خداوند پشت پناهت باشه، هر جهت پدرم و برادرم، بعد بزرگم ستار، بعد کوچیکم سیاوش، موین، ما خدا شکر خانواده بزرگی هستیم. هر جهت خداوند پشت پناهت باشه. بله بسیار بسیار عالی. حالا به هر حال من برادرات هم اومدن تو بوکس. سیاوش اومد، بعد تو اومدی، قبل از صبح موین اومد، بعد تو اومدی و خب موفق ترینشون شما دوتا بودی. سیاوش هم البته زیاد ادامه نداد، یعنی تو همون دوره نوجوانی و تا همون مرحله رفت و بعد کنار کشید، رفت دنبال زندگیشو، خیلی زود ازدواج کرد مسکه. حالا آره رفت دنبال خونه و زندگی و کار و کاسبی، فکر میکنم اونجا یه بردی اون جوری کرد. میخوام مبین آخرین صحبتاتو با مردم به زبان بلوچی، با بلوچ ها، با هر کسی که دوست داری و هر چی که دوست داری اینجا بگی. خب آقا سوری، من بلوچی میگم که بیشتر اینجا که تو شبکه هستم مردم بلوچ هم بیشترشون. من آرزویشه که حکومت باید خوب بیتو میشه بلوچن بوده باید در چکرشن شما زندگی خوب بیتو و مشاهده هر هفته ادامه کنن میشه جوانان. امیدوارم که حکومت آواز بیتو ما آزاد زندگی کنه انشالله. بله بسیار بسیار عالی. محمود جان به هر حال کم کم به دقایق پایانی برنامه نزدیک میشیم. من خیلی دوست داشتم در مورد تیم ملی هم صحبت بکنیم. هفته بعد جام جهانی هست. اگر اشاره کوتاه بکنی در این رابطه ممنون میشم و سخنان پایانی شما در رابطه با موین و هر آنچه که فکر میکنیم لازم است توی برنامه گفته بشه. قبل از هر چیز آرزوی پیروزی برای مبین دارم که انشالله حتما بره اونجا برنده بشه و این مایه افتخار کل مملکت ایرانه، حالا چه موافق یا مخالف باشیم در جامعه سیاسی. و دوم این که این جام جهانی که جناب سوری الان داریم، جام جهانی 2020 در واقع یه پرده بزرگی بر پوشش جنایت‌های فاشیست‌ها و یک روشویی برای دیکتاتور هاست. یک سناریوی فوتبال شویی برای فیفا و فدراسیون ها که در واقع مجری اصلی این برنامه، این سناریو، این شوکیس اینفانتینو و ترامپ، که ترامپ خودش یکی از اون فاشیست هاست و متاسفانه اینا میخوان با این فوتبال جام جهانی میخوان تمام این شرایطی رو که در کشتار مردم غزه و لبنان و سوریه و لبنان و ایران و بمبارونا و بمبارون مینا و مدرسه مینا و همه همینا رو تحت شعاع این
جام جهانی قرار بدن و تا مدتی یا تا چند وقتی بتونن از محاکمه مردم جهان در امان باشن. من امیدوارم که هم جان پیروز بشه و هم مردم ایران پیروز بشن و هم این که تمام مردم دنیا از شر این فاشیستا و دیکتاتورها راحت بشن. بله، بسیار بسیار سپاسگزارم. تشکر ویژه میکنم از مبین عزیز کهرازه و آرزو میکنیم و از خدای متعال میخوایم که نصرت و پیروزی رو روز جمعه نصیبشون بکنه. حالا نه تنها در این بازی، در همه ابعاد زندگی خودش پیروز و سربلند باشه، چرا که شایسته پیروزی و سربلندی و یک زندگی شرافتمندانه است. مبین سالم زندگی کرده و همچنین خانواده به هر حال انسان‌های شریف و درست و به هر حال با سختی بزرگ شدن. محمود عزیز، از شما هم تشکر میکنم. به هر حال ممنونم و امیدوارم که حالا هفته دیگه من فکر میکنم برنامه‌مون دیگه تحت تاثیر جام جهانی قرار بگیره، اما به هر حال با هم دیگه هماهنگ میکنیم اگر شد یه برنامه ویژه برنامه در رابطه با پرویز قلیچخانی داشته باشیم. بد نیست که بزرگمرد ورزش کشور و فوتبال کشور رو بیشتر بهش بپردازیم. به امید روزهای خوش برای همه ایرانیان و به امید پیروزی حق بر باطل، خدا حافظ شما.